درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز من خدمتتون هستم با پارت دوم و پایانی از موتیف بسیار جذاب و زیبای موتیف افغان. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو ببرید. مرسی که با من همراه هست. بریم با هم دیگه برای دیدن این آموزش بسیار زیبا. برای شروع رج 12 با رنگ صورتی کمرنگ کارمون رو ادامه میدیم. این قسمت گوشه بافتمون روی خوشه وسط، روی پایش، پای برجسته که روش بافتم، یک پای کوتاه میبافم، یک کوتاه ساده. 2 تا زنجیره میزنم. در ادامه 2 تا پایه رها میشه. 1 2 رها. پایه بعدی با 4 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم. 1 2 3 و 4. همه رو یکی میکنم. 1 2 زنجیره. پایه بعد تکرار میکنم. 1 2 3 و 4. همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 زنجیره. پایه بعدی رو هم بازم یک خوشه دیگه میبافم با 4 بار پایه بلند نیمه بافتن. 1 2 3 و 4. همه رو با هم یکی میکنم. 3 تا پایه ادغامی که بافتم 2 تا زنجیره آخرش رو هم میزنم. حالا میرسم به این 3 تا پایه بلند برجسته ها. این 3 تا پایه بلند ها رو رها میکنم. 4 تا کوتاه میبافم. 1 پس این 3 تا رها شده. 2 3 4. 4 تا پایه سفید داشتم که روشون 4 تا کوتاه بافتم. یه دونه پایه گلبهی رنگ رو میگیرم. یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. در ادامه میام روی گلبهی، پای گلبهی آخر یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. دوباره روی از اولین پایه شروع میکنم. 1 2 3 4. 4 تا پایه کوتاه میبافم. این پایه بلندها رها میشه. 1 2 زنجیره میزنم روی اولین پایه کوتاه با 4 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم. 3 و 4. همه رو با هم یکی میکنم. 2 تا زنجیره میزنم. تکرار میکنم، یعنی باید 3 تا پایه ادغامی داشته باشیم، 3 تا خوشه که بینشون 2 تا زنجیره فاصله هست. همه رو یکی میکنم. 2 زنجیره. پایه بعدی هم اون رو تکرارش میکنم. 1 2 3 و 4. همه رو با هم به این صورت یکی 2 زنجیره و در ادامه 2 تا پایه رها میشه. 1 2 رها. ببینید درست میرسم روی همین پایه. میام یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و تکرار میکنم. درست بافتی رو که اینجا داشتیم باید این سمت هم تکرار کنیم. 2 تا پایه رها میشه. 1 2 رها. از پایه بعدی شروع به بافت میکنم. 4 تا پایه بلند نیمه و تبدیلش میکنم به یک خوشه. 2 تا زنجیره. توی 2 تا پایه بعد هم تکرار میکنم. 1 و 2 خوشه میبافم. به این صورت 2 تا خوشه دیگه هم بافتم. بینشون 2 تا زنجیره فاصله دادم. در ادامه 2 تا زنجیره میزنم و 3 تا پایه بلندها رها میشه. از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم. 1 2 3 4 پایه بلند نیمه. همه رو یکی میکنم. یک خوشه. 2 زنجیره. پایه بعد تکرار میکنم. 1 2 3 4 پایه بلند نیمه. یک خوشه و 2 زنجیره. پایه بعدی هم تکرار. 1 2 3 4.
یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. حالا اینجا 2 تا پایه رها میشه، 1 2 رها، روی پایه بعدیش 1 پایه کوتاه، 1 2 زنجیره، 1 2 پایه رها. از پایه بعدی شروع به بافت خوشه هامون میکنیم با 4 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه، 2 زنجیره، به همین ترتیب 1 2 تا خوشه دیگه هم اینجا میبافیم. به این صورت خوشه هامون رو کامل کردم. 2 تا زنجیره میزنم، پایه بلند تا رها میشه، از روی اولین پایه کوتاه شروع به بافت میکنم. 4 تا پایه کوتاه، 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه و به همین روش بافت رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. رج رو که به انتها رسوندیم 2 تا زنجیرش رو میزنیم، 2 تا پایه میمونه، این 2 تا پایه رها میشه و بست میزنیم به اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم، 1 زنجیره، نخمون رو قطعش میکنیم. اینجا میشه شکل بافتمون تا به اینجا. برای شروع رج 13 بافتمون رو با رنگ سفید ادامه میدیم. از قسمت گوشه بافتمون، این کوتاه تکی که این قسمت بافته شده، بافتمون رو از روی این پایه کوتاه شروع میکنیم، نخمون رو وصلش میکنیم، در واقع با یک پایه کوتاه بافت رو شروع میکنیم و ادامه میدم روی پایه سفید دو رج قبلمون. اینجا روی این پایه سفید که بافته بودم، اولین پایه میام یک پایه بلند میبافم به این صورت. دور خوشم یک پایه کوتاه برجسته از رو در فضا، 2 تا پایه کوتاه، 1 و 2. دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو در فضا، 2 تا کوتاه، 1 و 2. دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو در فضا، 2 تا کوتاه به این صورت. حالا روی 5 تا پایه صورتی هر کدوم یک کوتاه از اولین پایه، 1 2 3 4 و 5. 2 تا زنجیره میزنم، این فضای زنجیره رو رها میکنم، از روی اولین پایه کوتاه 5 تا کوتاه میبافم، 1 2 3 4 و 5. در فضای زنجیره‌ای 2 تا کوتاه، دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو در فضا، 2 تا پایه کوتاه، دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو در فضا، 2 تا پایه کوتاه، یک کوتاه برجسته از رو. و حالا میام این پایه سفید رنگ رو میگیرم. ببینید 2 تا پایه است، پایه دوم از این سمت میشه، یعنی پایه‌ای که نزدیک به پایه کوتاه هم هست. یک پایه بلند میبافم، روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه میبافم و بافت دیگه به قرینه تکرار میشه به این صورت. یعنی میام توی فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم، عذر میخوام، میام ابتدا یک پایه بلند اینجا میبافم، دور ادغامی یک کوتاه برجسته از رو در فضا، 2 تا پایه کوتاه، یک کوتاه برجسته از رو، 2 تا پایه کوتاه، یک کوتاه برجسته از رو در فضا، 2 تا پایه کوتاه و تکرار میکنم 5 تا پایه کوتاه، 1 2 3 4 و 5. 2 تا زنجیره میزنم، این فضا رها میشه، از روی اولین پایه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم، 1 2 3 4 و 5. در فضا 2 کوتاه و به همین ترتیب بافت رو دور تا دور کارمون باید تکرارش کنیم. به همین صورت کامل میکنم. در آخر رج یک پایه
بلند هم توی دو رج قبلمون اینجا میبافیم توی رج همرنگ. بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون، یک زنجیره میزنیم و نخمون رو به این صورت قرپش میکنیم. پایان رج 13مون بود. برای شروع رج 14 کار رو ادامه میدیم با رنگ گلبهی. همون جایی که نخمون رو الان بست زدیم و قطع کردیم، از روی همون پایه نخمون رو وصل میکنیم و یک پایه کوتاه میبافیم. 4 تا پایه بعد هم به همین شکل، 1 4 تا کوتاه، 2 3 و 4. پایه بعدی 2 تا پایه. اینجا رو ببینید دوستان، من یعنی 5 تا کوتاه بافتم، 1 2 3 4 5. خب پایه بعدی 2 تا پایه کوتاه یک جا بافته میشه، 1 و 2. در ادامه 4 تا کوتاه، 1 2 3 و 4. دقت کنید پایه جا نمونه. و یک پایه رو رها میکنم، یک پایه رها میشه. پایه بعدی، از پایه بعدی 5 تا متوسط میبافم، 1 2 3 4 و 5. میرسم به فضای زنجیره‌ای. حالا میام توی رج همرنگش، اینجا این پایه ای رو که رها کرده بودیم، این پایه رو میگیرم، 2 تا پایه بلند یک جا میبافم، 1 و 2. پشت پایه فضای زنجیره سفید رنگ رو رها میکنم، از روی اولین پایه شروع میکنم 5 تا متوسط، 1 2 3 4 و 5. یک پایه رها میشه، 4 تا پایه کوتاه، یکی رها، از پایه بعد 4 تا کوتاه، 1 2 3 و 4. ببینید 4 تا پایه که بافتم درست میرسم روی این پایه کوتاه و بافت باید تکرار بشه از این به بعد. حالا مثل ابتدای بافتم 5 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 4 تا کوتاه اینجا بافتم، 5 تا همین که رو هم میشه 9 تا. پس از روی این پایه شروع میکنم، 1 2 3 4 و 5. و پایه بعدی 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم، 1 و 2. 4 تا کوتاه، 1 2 3 4. یک پایه رها میشه، 5 تا متوسط، 1 2 3 4 و 5. فضای زنجیره رها میشه، میام توی فضای زنجیره همرنگش این پایه رو میگیرم و 2 تا پایه بلند اونجا میبافم، 1 و 2. فضای زنجیره رها میشه، از روی اولین پایه کوتاه 5 تا متوسط، 1 2 3 4 و 5. یک پایه رها میشه، 4 تا کوتاه، 1 2 3 4. پایه بعد 2 تا کوتاه یک جا، 1 و 2. و در ادامه حالا 9 تا کوتاه میبافم، 1 دیگه فهمیدیم چجوریه دیگه، 2 3 4 5 6 7 8 و 9. پایه بعد 2 تا کوتاه یک جا، 1 و 2. تکرار میکنم، 4 تا پایه کوتاه، 1 2 3
و 4 یک پایه رها میشه، از پایه بعدی شروع به بافت میکنم 5 تا پایه متوسط و به همین ترتیب بافتم رو کامل میکنم. ببینید شکل بافت رو. ادامه بدیم. به آخر رج که رسیدم 5 تا پایه متوسطم رو بافتم، یک پایه رها میشه، 4 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بعد 2 تا کوتاه یک جا، 1 و 2 و 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4 و بست میزنم در آخر به اولین پایه کوتاه هم و به این صورت رج 14 رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج 15 هم با همین رنگ ادامه میدم. همینجا یک پایه بلند شروع رج میبافم. میتونید 3 تا زنجیره هم بزنید. یک پایه بلند بافتم، 3 تا پایه بلند دیگه هم ادامه میدم. 1 2 و 3، یعنی شد 4 تا پایه بلند. 1 2 3 4 تا پایه بلند. بعدیش یک پایه متوسط، پایه بعد 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم. 1 و 2. خیلی دقت کنید دوستان. و در ادامه از پایه بعد شروع به بافت میکنم. 22 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5. خب کامل کنیم 22 تا پایه کوتاه رو. به این صورت 22 تا پایه رو بافتم. ببینید درست 22 شده روی اولین پایه کوتاهی که جفت بافته بودیم. و روی پایه بعدش حالا میام 2 تا کوتاه یک جا می بافم. 1 و 2. بعدی یک پایه متوسط، 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. دیگه از اینجا به بعد دوستان بافت تکرار هستش. در ادامه 3 تا پایه بلند می بافم. 1، یعنی اینجا 7 تا پایه بلند باید بافته شه. 2 و 3. پایه بعدی یک پایه متوسط، پایه بعد ببینید درست میشه اولین پایه از اون 2 تایی ها. 2 تا کوتاه یک جا. 1 و 2. بافت رو تکرار میکنم از پایه بعد به بعد. چی شد؟ قاطی کردم. خب 2 تا کوتاه اینجا بافتم. از پایه بعدی 22 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و کامل میکنم 22 تا پایه. به این صورت 22 تا رو که بافتم، پایه بعدی 2 تا پایه یک جا بافته میشه. 1 و 2. پایه بعد یک پایه متوسط و 7 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7. پایه بعد یک پایه متوسط، پایه بعد 2 تا پایه یک جا. 1 و 2. از روی پایه بعدی شروع میکنم. 22 تا پایه کوتاه به همین ترتیب میبافم و بافت رو کامل میکنم. در آخر رج 22 تا کوتاه آخر رو هم بافتم. پایه بعد 2 تا پایه کوتاه یک جا میبافم. 1 و 2. پایه بعد یک پایه متوسط میبافم. حالا ابتدای رج 4 تا پایه بلند بافتم دیگه. 3 تا پایه مونده، پس 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم که رو هم بشه 7 تا پایه بلند. 1
2 و 3. به این صورت و بست میزنم به اولین پایه بلند شروع رجم و یک زنجیره، نخم رو قطعش میکنم به این صورت. بسیار بسیار زیبا. پایان رج 15. برای شروع رج 16 بافتمون رو ببینید از قسمت گوشه بافت اون پایه‌ای که 2 تا پایه کوتاه روش یک جا بافته شده، پایه قبلش، این 2 تا کوتاهامون هست، میام روی پایه قبلش نخم رو وصلش میکنم، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم. در ادامه 2 تا پایه بعد رها میشه. 1 و 2 پایه بعدی به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم. حالا 1 پایه رها، پایه بعدی به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم و دوباره 1 پایه رو باید رها کنم. 1 پایه رها میشه، 2 بار نخ سر قلابم، 1 پایه رها میشه، پایه بعد به صورت برجسته از زیر یک پایه دوبل میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. 1 پایه رها، پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. حالا 2 تا زنجیره، فقط اینجا هست 2 تا فضا 3 تا زنجیره زدم، بقیهش 2 تا زنجیره ایه. خب و در ادامه 1 پایه رها میشه، پایه بعدی یک پایه کوتاه برجسته از زیر میبافم، 1 2 زنجیره میزنم و ببینید این همون 2 تا پایه تکیه که جفتیه که یه جا بافتم. 1 2 پایه رها، پایه بعدش یک پایه کوتاه ساده، 1 2 زنجیره. تکرار میکنم، 1 2 پایه رها، بعدی یک کوتاه، 2 تا زنجیره. 8 بار این رو تکرار میکنم. 1 2 رها، یک کوتاه، 2 زنجیره، 2 پایه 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 رها، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه. ببینید پایه کوتاه درست شده قبل از اون پایه‌ای که 2 تا پایه کوتاه یک جا بافته بودیم. بعد تکرار میکنم همین بافت رو این قسمت به این صورت که 2 تا پایه رها میشه، پایه بعدی یک پایه کوتاه برجسته از زیر، 1 2 زنجیره میزنم و 2 تا یک پایه رو رها میکنم، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر، 1 2 3 زنجیره و یک پایه رها، بعدی یک پایه دوبل برجسته از زیر، 1 2 3 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر، 1 2 زنجیره و یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه برجسته از زیر، 1 2 زنجیره. حالا این 2 تا پایه‌ای که جفت بافتم، 1 2 رها، پایه بعدی یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، 2 پایه رها، 1 2 رها، یک کوتاه، 2 زنجیره و 8 بار اون رو تکرار میکنم و به همین روش بافتم رو باید کامل کنم. 8 بار این بافت رو میرم و این قسمت گوشه درست مثل چیزی که اینجا بافته شده رو به همین صورت کامل میکنم. برای شروع رج 17 با رنگ سفید کارمون رو ادامه بدیم. دوستان از این قسمت گوشه بافت این 2 تا پایه بلندی که یک جا بافته شده توی رج 15 از روی اینها قرار هست بافت رو شروع کنیم از روی کوتاه دومش. خب این 2 تا کوتاهی که یک جا بافتیم از روی کوتاه دومش بافت رو شروع میکنم، یک پایه متوسط ایستاده میبافم به این صورت، یک پایه متوسط بافتم، میام توی فضای زنجیره آبی رنگم
2 تا پایه کوتاه میبافم، حالا سبزابی رنگم. 2 تا پایه کوتاه، دور پایه بلند، یک کوتاه برجسته از رو در فضای 3 زنجیره‌ای 4 تا کوتاه. 1 2 3 و 4. دور پایه دوبلم، یک کوتاه برجسته از رو در فضای 3 زنجیره‌ای 4 تا کوتاه. 1 2 3 4. دور پایه بلند، یک کوتاه برجسته از رو میبافم در فضا 2 تا کوتاه. 1 و 2. حالا میام روی رج 15 همین پایه کوتاه هایی که داشتیم از این 2 تا که یک جا بافته شده شروع به بافت میکنم. 2 تا پایه متوسط، 1 و 2. دور پایه کوتاه رو میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه کوتاه میبافم. توی رج 15 2 تا پایه رها شده رو میگیرم، 2 تا متوسط، 1 و 2. دور پایه کوتاه، یک کوتاه برجسته از رو و این بافت رو دوستان 8 بار باید تکرار کنم تا به گوشه ضلعم برسم. 1 و 2. دور پایه کوتاه، یک کوتاه برجسته از رو تکرار میکنم. 1 و 2 پایه متوسط، دور کوتاه، یک پایه کوتاه برجسته از رو. این رو تکرارش میکنم تا برسم. در کل 9 بار تکرارش کردم. خب به قسمت گوشه که گوشه که رسیدم دوباره همون بافت رو تکرارش میکنم. در فضای زنجیره سبزابی 2 تا پایه کوتاه، دور پایه بلندم یک کوتاه برجسته از رو در فضای 3 زنجیره 4 تا کوتاه. 1 2 3 4. دور پایه دوبلم یک کوتاه برجسته از رو در فضای 3 زنجیره 4 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4. دور پایه بلند یک پایه کوتاه برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم و دوباره میام از این 2 تا پایه کوتاهی که رها کردیم توی رج قبل 2 تا پایه متوسط، 1 و 2 تکرار میکنم. دور پایه کوتاه یک کوتاه برجسته از رو، 2 تا پایه رها شده رج 15 هر کدوم یک پایه متوسط. 9 بار تکرار تا به گوشه ضلعم برسم. فکر کنم توی رج قبل اشتباهی 8 بار گفتم، باید 9 بار تکرارش کنیم. به این صورت تکرار تا به گوشه برسیم و دقیقاً بافتی رو که این 2 تا گوشه رفتیم 2 تا گوشه دیگه هم اون رو تکرارش میکنیم. در آخر رج ابتدای بافتمون یک پایه متوسط بافته بودیم دیگه. این یه دونه پایه که باقی میمونه اون رو هم روش یک پایه متوسط میبافم و بست میزنم به اولین پایه و رج 17 رو به اتمام میرسونم. حالا برای رج 18 و رج پایانیمون یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم و روی 6 تا پایه دیگه هم هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 5 و 6. پایه بعدی یک پایه متوسط و پایه بعدی میشه درست پایه کوتاه برجسته که روی پایه دوبلمون بافته شده میشه گوشه بافتمون. پس بافت گوشه رو میرم با 2 تا پایه بلند، 2 تا پایه بلند، یک زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. این بافت گوشه کارمون هست که روی هر 3 ضلع دیگه هم تکرار میکنیم. درست پایه‌ای که پایه کوتاهی که روی پایه دوبل در واقع بافته شده میشه گوشه بافتم. پایه بعدی میشه یک پایه متوسط و از پایه بعد شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و روی 38 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم.
به این صورت 38 کوتاه رو که بافتم، پایه بعدی یک پایه متوسط و پایه بعد میشه گوشه بافتم، 2 تا پایه بلند، یک زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند میبافم. همونطور که گفتم توی گوشه ها تکرارش میکنم. پایه بعدی میشه یک پایه متوسط و از روی پایه کوتاه بعد شروع به بافت. به همین روش بافت رو ادامه میدیم. روی 38 تا پایه کوتاه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و رج رو به اتمام میرسونیم و همچنین موتیف زیبامون رو. امیدوارم که از بافت این موتیف زیبا هم لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه و یا آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.